همین الان که ما داریم ما هم صحبت میکنیم، ما از جنگ احتمالش هست که اتفاق بیفته تا یه توافق جامع و وصل شدن به دنیا و تغییر، یعنی طیف اتفاقاتی که ممکنه برای ایران بیفته خیلی زیاده. حالا مدیران عامل چه فرقی میکنن؟ اینجاست که ما میگیم ماراتون. واقعا حس کردیم که الان مدیر عاملای ما، کسب و کار ما اینجا که دیگه سخت، قوانین جابجا میشه، نمیدونم چی کار کنم، پول در نمیاد، کارمندام شاید خستن، اونا رو باید انگیزه بدن و هزار تا داستان، ولی انگار باید ادامه بدم. این میشه اون ماراتونه. ما ساعدینیا رو زمانی به یه مثلا سوهان‌های خوشمزه در قم میشناختیم، الان امروز به یه کافی شاپ های زنجیره‌ای خیلی مدرن، خوشمزه، خوش قیمت، زیبا میشناسیم. از مدیران عامل پرسیدیم انگیزه اصلیتون چیه که تو این شغل موندی؟ اکثرشون گفتن لذت بردن از خود فرایند کار و علاقه به حل چالش‌های رهبری کردن. 66% اینا گفتن. مدیر عاملای موفق در عین اینکه خیلی اتفاقات عجیب غریب برشون میفته ولی وای میسن، ادامه میدن، دوباره برمیگردن، دوباره یه کار دیگه میکنن و هر کدوم هم نگاه کنی از این داستانا توشون هست. مهمان این قسمت منسان آقای عماد قائنیه. عماد بیش از 24 ساله که در دنیای مشاور مدیریت و توسعه رهبری فعاله و الان بیش از 4 ساله که مدیر عامل شرکت مشاور مدیریت ایلیاست. ایلیا به سازمان‌ها توی موضوعات مدیریتی مشاوره میده، از حاکمیت شرکتی و استراتژی گرفته تا ساختار و کارکردهای منابع انسانی، مالی و مارکتینگ. از آبان 1403 عماد یه مسئولیت جدید هم پذیرفته، معاون منابع انسانی گروه دیجیکالا. گروهی که فقط شامل دیجیکالا نیست بلکه شرکت‌های مثل دیجی پی، دیجی اکسپرس، دیجی فای، پیندو و بقیه شرکت‌های گروهه. نقش اصلی این معاونت ایجاد همراستایی و هماهنگی بین تیم‌های منابع انسانی تو این شرکت هاست. تحصیلات ایشون هم دکترای مدیریت منابع انسانی از دانشگاه تهرانه. البته عماد فقط مشاور و مدیر عامل نبوده. قبلا بنیانگذار استارتاپ آموزشی وبیات هم بوده که در سال 2013 از طرف WSA به عنوان بهترین پلتفرم یادگیری آنلاین ایران شناخته شد. یه بخش دیگه از کارنامه حرفه‌ای ایشون حضور در هیئت مدیره پلتفرم کاریابی و توسعه مسیر شغلی کاربون بوده. همچنین به عنوان سرمایه‌گذار و عضو هیئت مدیره استارتاپ جان هم فعالیت میکنه. استارتاپی که تمرکزش روی تولید محتوای دیجیتال و رشد فردیه. ما این گفتگو رو به بهونه انتشار 4مین نسخه از گزارش مدیران عامل ایلیا 1404 انجام دادیم. گزارشی که امسال با مشارکت چشمگیر 2482 مدیر عامل تهیه شده. عددی که نسبت به سال قبل تقریباً 4 برابر شده و نشون میده که این گزارش به جایگاه مهمی بین مدیران عامل رسیده. مثل سالهای قبل امسال هم شاخصهای مثل امید به آینده اقتصاد، عملکرد فعلی شرکت‌ها و دغدغه اصلی مدیران عامل بررسی شده که در این اپیزود مفصل راجع بهشون صحبت می‌کنیم. اگر دوست دارید بیشتر با عماد قائنی آشنا بشید، لینکدینشون رو براتون در توضیحات پادکست گذاشتیم. سلام، آرشام نوید هستم و شما دارید به 31مین قسمت پادکست منسان گوش میدید. این پادکست رو من به کمک حدیث اسماعیلی تولید میکنم و این اپیزود داره در خرداد ماه 1404 منتشر میشه. ما تو منسان باور داریم که سرمایه اصلی ایران نفت و گاز نیست، آدم ها هستن. برای همین اینجاییم که تا با هم مدیریت منابع انسانی مدرن یاد بگیریم، از گفتگو با کاربلدها تا روایت منابع معتبر. با همین نگاه بریم سراغ این گفتگو. سلام عماد جان، خیلی خوش اومدی به پادکست منسان. امیدوارم یه گفتگوی پر از تجربه و عمیق داشته باشیم. سلام، وقت شما بخیر و سلام خدمت همه دوستانی که بعدن اینو میبینن یا میشنون. خیلی ممنون که لطف کردین به من فرصت دادین در خدمتتون باشم. باعث افتخار منه. میخوام شروع این اپیزود رو با چند خط از مقدمه‌ای که شما در گزارش مدیران عامل ایلیا 1404 نوشتید شروع کنم. با اجازهتون از روی متن میخونم. لطف کن. نوشتید در 3 نسخه پیشین گزارش مدیران عامل و همچنین در نسخه حاضر عدم ثبات اقتصادی و سیاسی همواره مهمترین دغدغه مدیر عاملان بوده است.
این نگرانی در سال 1403 به اوج خود رسید. سالی که با تشدید نوسانات اقتصادی و تداوم تنش‌های داخلی و بین‌المللی، فضای کلان کسب و کارها بیش از پیش بی‌ثبات و غیر قابل پیش‌بینی شد. با نگاهی به سال پیش رو، همچنان با مجموعه‌ای از سناریوهای غیر قابل پیش‌بینی در حوزه سیاسی، اقتصادی و بین‌المللی روبرو هستیم. تا جایی که حتی تشخیص محتمل‌ترین مسیر آینده نیز دشوار به نظر می‌رسد. از همین رو عنوان ماراتون در مه برای نسخه 4 این گزارش انتخاب شده است. عنوانی که به خوبی نشان می‌دهد حرکت در چنین مسیری نیازمند تاب‌آوری، استقامت و توان تصمیم‌گیری در شرایطی است که مسیر روشن نیست و افق دید محدود است. درست مانند دوندگانی که باید کیلومترها در مه بدوند بدون آنکه مقصد یا پیچ بعدی را به وضوح ببینند. اول از همه خسته نباشید میگم. مرسی به شما و تیم الیاب. به نظرم حالا تو این شرایط پرنوسانی که توصیف کردی، استمرار تهیه همچین گزارشی توی 4 سال خودش دستاورد مهم محسوب میشه. خدا قوت بهتون. سلامت باشین. ممنونم. و مخصوصا عنوان گزارش امسال ماراتون در مه منو خیلی به فکر فرو برد. اینجوریه که حالا این عنوانو که شنیدم حس کردم که همه ایرانی‌ها انگار توی این ماراتون در مه دارن شرکت میکنن. حالا ما سال گذشته خیلی نزدیک سایه جنگ روی کشور داشتیم، بالا پایین شدن طلا و دلار که حتی مثلا برای شهروند عادی یه خرید ساده لپتاپ و موبایل هم میشه تصمیم ریسکی و استراتژیک. حالا نمیدونم امروز میخری ممکنه ضرر کنی، فردا بخری ممکنه سود کنی، حالا نمیدونم اسمشو سود میشه گذاشت یا نه. انگار همه درگیر این ماراتون در مه هستن. خواستم از شما بپرسم که مدیر عامل ها چه فرقی دارن؟ ممنون میشم این تصویری برای ما ایجاد کنین. شما برای تهیه این گزارش با مدیران عامل زیادی در ارتباط بودید، تجربه هاشون رو شنیدید. ممنون میشم این تصویر رو برای ما ایجاد کنید که این ماراتون در مه دقیقاً چه شکلیه. آره، حالا همونطور که لطف کردی تو این مقدمه خوندی، ما وقتی که دیتاهای این گزارش در اومد، خب خیلی راجع به این که اسمشو چی بذاریم فکر کردیم، حرف زدیم. فکر کنم چندین جلسه برین استورمینگ داشتیم توی AI های مختلف و چت جی پی تی و دیپ سیک و اینا. کل دیتا رو میدادیم، میگفتیم تو اسم بذار. خیلی خیلی بالا پایین شد برای اسم. حتی یادم نیست چه عنوانی بود، یه باری عنوانو بستیم تموم شد، بعد دوباره یه دوستی فیدبکی داد که اینجاش به نظرم خوب نیست، دوباره از اول، و خیلی هم سخت شد. یعنی گفتن آقا بستیم، اون رفته برای گرافیکش، این حالا بذاره از اول. و بعد وقتی ماراتون در مه انتخاب شد، انگار همه تیم اینطوری بودن که عنوان خوبیه. خیلی روش وقت صرف شد. از این بابت میگم که آره، ریفلکشن درستی. یعنی هر دوتا کلمه ماراتون و مه، حالا تو سوالات بیشتر راجع به مه موضوع بود که خب واضحه توی صحبتایی هم که خودت کردی بود دیگه، حالا از زندگی روزمره. ولی برای مدیر عامل‌ها چطوریه؟ باز قبل از اینکه اینو توضیح بدم، توی همایشی که ما داشتیم برای رونمایی از این گزارش، ابتداش یه ویدیوی کوتاهی رو پخش کردیم از اتفاقات بزرگی که توی فضای اقتصاد ایران در سال 1403 اتفاق افتاده. مثلا یه ویدیو 3-4 دقیقه‌ای بود. بعد چندین نفر بعد از اون از من خواستن که این ویدیو رو براشون بفرستم، چون اصلا وقتی نگاه میکنی تو 3 دقیقه که 403 چقدر اتفاق افتاده، از حالا رد و بدل شدن موشک‌ها و تا حادثه‌ای که برای رئیس جمهور پیش اومد و انتخابات و بعد آقای پزشکیان و کلی خیلی سال عجیبی بود واقعا. آره. یعنی و بعد همین الان که ما داریم هم صحبت میکنیم، ما از جنگ احتمالش هست که اتفاق بیفته تا یه توافق جامع و وصل شدن به دنیا و تغییر. یعنی طیف اتفاقاتی که ممکنه برای ایران بیفته خیلی زیاده. حالا مدیران عامل چه فرقی میکنن؟ به نظرم اسکیل تصمیم گیری و خلق مسئله یا حل مسئله است. میدونی من یکی وقتی مدیر عامل یه بنگاهیه دیگه، حداقل 10 نفر 20 نفر 30 نفر تا چند هزار نفر، و تو یه مسئولیتی داری که بعد تصمیم بگیری چه اتفاقی میفته. بعد زندگی ها وصله، بعد کلی مشتری داری، بعد قول دادی، اعتبارت، نمیدونم حتی امیدت، چیزای مختلف. یعنی من میگم اولین چیزی که بخوام سوال تو رو جواب بدم، مدیر عامل‌ها چه فرقی میکنن، اسکیل این اتفاقات برای اونا خیلی بزرگتره. دقیقاً.
برای همین ترسناکترش میکنه. یه موقع هستش که من دارم راجع به مثلا حالا چون میدونم این ماشینم عوض کنم یا نه تصمیم میگیرم، یا موقع هست این که این پروداکت جدید رو لانچ کنم یا لانچ نکنم، بعد بازار چی میشه، من میخوام درا باز میشه، رقبا میان یا نه، کماکان بسته‌ای اصلا مواد اولیه میتونم برسه یا نه. خیلی بعد تصمیمات یهو میبینی یه تصمیمی چقدر ممکنه افکت‌های عجیب غریبی داشته باشه. برای همین حتما فشار بیشتری روشونه در نتیجه این تصمیمات. ماجرای جالبی راجع به حالا این بی‌ثباتی که روی مدیر عامل تاثیر داشته دارید برای ما تعریف کنید؟ آره، توی این گفتگوها خب خیلی زیاد اتفاق میفته. همین مثالایی که زدم یه بخشش از گفتگوها بوده راجع به این که ما مثلا این اینوستمنت جدید رو انجام بدیم یا نه، مثلا خط تولیدی میخوایم بیاریم که این کارو بکنیم، یا مثلا یه سرمایه گذاری روی برندینگمون قراره اتفاق بیفته یا نه، یا مثلا فرض کنید که توی موضوعات مرتبط با نیروی انسانی، حالا شاید موضوع بیشتر اینجا هست، خب چقدر آدما میمونن، چقدر هستن، چقدر من میتونم نگهشون دارم بابت اینکه اصلا یه کار اساسی رو توی منابع انسانیمون انجام بدیم، بیایم شروع کنیم سیستم بسازیم، فرآیند بسازیم، رو برنامه نگهداشت کار کنیم یا نه. تو هر تصمیمی میبینی که این عدم اطمینان وجود داره. درسته. حالا به نظر من توی شرایط بی‌ثباتی، مخصوصا وقتی اینقدر مدتش طولانی میشه، ما خیلی وقت تو شرایط بی‌ثباتی هستیم، اولین چیزی که قربانی میشه توسعه پایداره. من یه آماری توی گزارش میخوندم که به این موضوع خیلی ربط داشت و دوست دارم بخوام راجع به صحبت کنیم. شما از مدیر عاملان پرسیده بودید که زمانشون رو چطور اختصاص میدن و 17% مدیر عاملان گفته بودن که ما حالا صرف آینده میکنیم، مسائل آینده. 17% گفته بودن که هم صرف مسائل آینده میکنن هم جاری، و 66% از مدیر عامل‌ها گفته بودن که فقط زمانشون رو صرف مسائل جاری میکنن. و این خیلی منو به فکر فرو برد. مخصوصا حالا ما تو اپیزود قبل کتاب کار برعکس رو روایت کردیم، درباره آمازون بود. حالا جف بیزوس از اون آدماست که خیلی به بلند مدت نگری و تصمیم بلند مدت گرفتن اهمیت میده، اصلا از ارزش‌های آمازونه. یه پروژه‌ای روش سرمایه گذاری کرده، حالا به صورت شخصی، اسمش ساعت 10,000 سال است. توی یکی از 150 متر توی یکی از کوههای تگزاس قراره یه ساعتی ساخته بشه که 10,000 سال بدون دخالت هیچ انسانی کار بکنه. اینجوریه که مثلا فکر کنم هر یه سال به اندازه مثلا یه تیک میره جلو، هر 100 سال یه بار یه زنگی میخوره، هر 1000 سال یه بار احتمالاً این پرنده ها میاد بیرون، کوکوش در میاد. و اینکه حالا توضیحش خیلی جالب بود، تو پادکست الکس فریدمن توضیح میداد، میگفت که من اینو ساختم یه جور به عنوان تمرین بلند مدت نگری، تصمیم های بلند مدت گرفتن. و این چیزی که به نظرم خیلی ما تو ایران جا داره که روش تمرین کنیم، که حواست باشه مثلا حالا 5 سال عدد زیادی نیست، دنیا قرار 1000 سال دیگه هم باشه، حالا ایران قرار هزاران سال دیگه هم باشه، تو چی کار داری الان میکنی که روی موضوع تأثیر بذاری؟ و این که خورده حالا به نظر من، حالا خواستم به نظرم الان موقعیت جالبیه که اگه شما داستان‌ها و تجربه‌ای از مدیر عاملایی که دیدید یا شنیدید که هنوز تو این شرایط بی‌ثباتی، هنوز تو این ماراتون درمه دارن بلند مدت نگاه میکنن، به نظرم این میتونه برای ما خیلی الهام بخش باشه. آره حتما. حالا اول نکته‌ای که گفتی خود بخوام روش یعنی هول و هوشش حرف بزنم و خود بیشتر همین موضوع رو توضیح بدم. این واقعیتش اینه که آره ما تو ایران جامعه کوتاه مدتی، المان‌های فرهنگی ما یه مطالعاتی هست آقای هافستد انجام داده به روی فرهنگ ملت‌های مختلف رو مقایسه کرده. حالا اگه اونجا روی وبسایتش هم هست ببینین، اینه که مثلا فرض کن یه جایی مثل کره جنوبی، مثلا تو اون معیار لانگ ترم اورینتیشن، یعنی اینکه چقدر جهتگیری بلند مدت دارن، عددشون خیلی بالاست.
و بعد از اون طرف ما تو ایران خیلی عددمون پایینه. یه بخشش هیستوریکال و تاریخیه که ما اصولا یه جایی، حالا این خیلی گفته میشه، واقع شدیم که کلی هی اتفاق توی ایران میافتاده دیگه. این به علت موقعیت جغرافیاییمون جنگ بوده، میرفتن میومدن، حکومت عوض میشده و حتی توی جنس تاریخمون هست که مثلا یه وزیری نمیدونسته بعداً مثلا یه ماه دیگه هست وزیر یا برکنار میشه، اعدام میشه. یعنی در کل اینو داشتیم. برای همین این یه بخشیش که شاید بشه نگاه کرد این کوتاه مدت بودن در ما، نمیدونم حالا ژنتیکی ناخودآگاه جمعی اسمشو بذاریم هست. یه بخش دیگه هم خب واقعیت اطرافمون هم الان داره اینو میبره ما رو به این سمت که خب تو خیلی گفتگو هست حتی مثلا دولت هم کوتاه مدت داره فکر میکنه، تصمیم میگیره، کسب و کارامون که سر جاش کوتاه مدت. بعد انقدر مسئله جاری وجود داره، نمیدونم این هست اون رفت برق قطع شد، حالا دیگه این روزا که جدی‌تر شده، بازار مثلا واردات الان میتونیم انجام بدیم، ارز بهمون کی میدن، انقدر تصمیمات کوتاه مدته و تصمیمات همین مثلا این چند روزه من با یکی دوتا از شرکت‌های لوجستیکی که صحبت میکردم تو حمل و نقل فعالیت میکنیم بود، کامیوندارا اعتصاب کردن، الان چی شده، اون چه اتفاقی میفته. اینقدر موضوعات کوتاه مدت اثرگذار هست که بله میبینیم نتیجهش این میشه که مدیر عاملای ما وقتشون رو صرف امور جاری میکنن. اما واقعیت اینه که کارهای بزرگ از تفکر بلند مدت ساخته میشن. یعنی میتونیم بگیم حق میدیم به دلایل تاریخی، جغرافیایی و وضعیت فعلی که مدیر عاملای ما درگیر امور جاری باشه، اما احتمالاً اون بخشی که زمان بیشتری رو برای آینده میذارن، اونایین که احتمالاً سالهای آینده میتونن خلق کنن. مثلا یه آمار همینطوری بگم، مثلا آیا 10% زمانتون اگه مدیر عامل هستین یا حتی بر هر کسی میشه گفت صرف آینده میشه یا نه؟ 5% زمان صرف آینده میشه. یعنی چی؟ یعنی این که من راجع به آینده نشستم تنهایی دارم شکل میکشم، فکر میکنم که مثلا قرار شرکتم چند سال دیگه چه شکلی باشه، تیمم. راجع به آینده با آدما حرف میزنم. ما خیلی وقتا اصلا راجع به مثلا چند سال دیگه حرفم نمیزنیم با هم. حالا اینجا تو نگاه منابع انسانیش واقعا جنس لیدرشپ و الهام بخش بودن برای دیگرانه. راجع به آینده بپرسم، راجع به آینده بخونم، ترندایی که اون حالا کلان روندهایی که توی فضای کسب و کار وجود دارن چیه. و حالا اگه بخوایم مثال مشخص بگیم، من واقعا الان دارم فکر میکنم تو گفتگو با مدیر عاملای مختلف، ضمن این که همین الان تو ذهنم افرادی دارن میان که وقتی باشون حرف زدیم داره فکر میکنه خب میریم جلو، ایران حتما تو این شرایط نمیمونه، در ایران باز میشه، بعد اون موقع ما میخوایم که همچین مزیتایی داشته باشیم، بعد بریم مثلا یه مدیر عاملی میگفت ما میخوایم شرکتمون رو توی مثلا فرض کنید که بورس فلان کشور لیست کنیم، اونجا وارد شیم، مثلا تو ایران نمیخوایم آی پی او کنیم، میخوایم بریم توی کشور دیگه اصلا اونجا باشیم. ولی همیشه هم اینطوری ان که خب حالا ببینیم میشه یا نمیشه دیگه. ولی به نظرم هر کسی که ویژن داره و جلوتر میبینه، خیلی شاید یه خورده توصیه‌ای باشه ها این حرف، ولی به نظرم پایینو نگاه کردن حتما شرایط ایجاب میکنه که این کارو کنیم و حتما آسونتره و حتما چیزیه که عادیش و معمولیش اینه که ما جلو پامونو ببینیم. ولی اون چیزی که اثرگذاره و میتونه زندگی ما و کسایی که داریم باشون کار میکنیم تغییر بده، اینه که ما مدام یه آینده رو خلق کنیم. حالا ببخشید خیلی یه روند صحبت کردم، یاد یه تجربه دیگه افتادم، حالا شاید اینم کمک کنه. من یه دوستی دارم که مدیر استراتژی یه شرکت آمریکایی بزرگیه که مثلا توی 40-50 تا کشورم کار میکنه. بعد یه بار باهاش صحبت میکردم، بعد میگفتش که خب ما خب اصلا کارشون اینه که میان یه استراتژی، حالا شرکت چند تا لایه داره، یه کورپوریت استراتژی دارن، یه استراتژی سطح حالا کلانتر بگیم شرکت مادر، شرکت هولدینگ، شرکت گروه و یه سری بیزینس استراتژی تو سطح شرکت. بعد خب ما اونو در میاریم، بعد هر شروع میکنیم میریم کشورهای مختلف سشنایی میذاریم که گفتگو میکنیم، اونجا استراتژیشون در میاریم، اینا رو بحث میکنیم. بعد میگفتش که واقعیتش اینه که دنیا خیلی در حال تغییره دیگه، ما نمیتونیم یه چشم انداز 5 ساله داشته باشیم و ما یه اسمی داریم به اسم استراتژیک اینتنشن 3 ساله، یک نیت استراتژیکی حدوداً میدونیم 3 سال دیگه قرار کجا باشیم و یک برنامه 1 ساله.
یعنی برای 1 سالمون دقیق پلن میکنیم به کجا میرسیم، برای 3 سالمون دقیق نمیگیم ولی میگیم تو این حدود میخوایم بریم. حالا فکر کنم اگه بگیم شرایط ایران هم اینو داره فشارش میده، میتونیم بگیم خب حالا حتی ما میتونیم پلنای کوتاه مدت 3 ماه داشته باشیم، ولی حداقل یه نیتمندی، یه دایرکشن و مسیر ذهنی مثلا 1 ساله یا 2 ساله هم میشه کنارش داشت. آره، حالا من شاید چیزی که الان میخوام بگم از خامین باشه، از تجربه کمم باشه، ولی به نظرم خیلی جاها حالا اینکه منافع الانمون رو فقط میبینیم، کوتاه مدتمون میبینیم، به قول شما حالا به صورت طبیعی ما یاد گرفتیم که جلوی پامون رو ببینیم و این تمرین میخواد. مثلا انرژی میبره ها. یعنی همین که میخوام بشینم یه گوشه فکر کردن بلند مدت، به نظرم تئوریکی احتمالاً یه جایی از مغزمون رو داره فعال میکنه که سخته. مثل اینکه یه وزنه میخوایم برداریم، سخته دیگه، ترجیح میدم برش ندارم مگه اینکه خیلی برام مهم باشه. حالا من میخوام بگم فکر کردن درباره آینده یه سطح دیگه از انرژی میبره، برای همین شاید سختمون باشه، ولی اگه فکر کنیم که این ارزشمنده و تغییر جدی ایجاد میکنه شاید راحت‌تر انجام بشه. مثلا مثالی که من به ذهنم میاد، حالا با تمام این شرایطی که الان وجود داره، بی‌ثباتی که وجود داره، به نظرم همچنان به قول شما با انرژی بیشتر میشه گذاشت که یه خورده بلند مدت تر نگاه کرد. حالا مثلا مثالی که الان به ذهن من میرسه، مثلا این چند وقت من دیدم هم دیجیکالا هم دیوار سعی کردن حالا دسترسی اپلیکیشنشون رو برای افرادی که اصلا بینایی مشکل دارن راحت تر کنن. بله. خب این دقیقاً مصداق این قضیه است به نظرم دیگه، اینکه فارغ از همه اتفاقاتی که داره توی کشور میفته، تو یه اقدامی انجام بدی که این اقدام تأثیرات بلند مدتی خواهد داشت، یه سری افراد رو به جامعه برمیگردونه. این جنس اتفاقات به قول شما اگه به نظرم آدم انرژی صرف کنه با همه این شرایط، حالا میشه حداقل توی محدوده اختیار خودش یه سری کارها رو انجام بده. یه چیزی یادم اومد بگم، حالا یادم نیست کجا خوندم که میگه توسعه فردی خیلی خلاصش اینه که ما از یه وضعیتی که خودم الان، یعنی ما وقتی به دنیا میایم خودم الان، یعنی یه نیازی خودم دارم، تمام دنیا رو میبینم که بعد نیازهای من برآورده شده. به عنوان بچه کوچیکی که گریه میکنه مثلا درکی از نیازهای بقیه نداره و الانم میخوام دیگه، الان غذا میخوام، الان اسباب بازی میخوام. و هر چقدر که ما بزرگتر بشیم که دیگه از یه جایی سنی نیست مایندست، میریم به سمت همه همیشه. و وقتی که تصمیم گیریامون شکلی باشه که من میخوام تصمیم بگیرم، همه رو دارم در نظر میگیرم و در یه افق بلند مدت همیشگی در نظر میگیرم و هر جایی این طیف باشیم انگار هر چقدر به اون سمت باشیم آدم رشد یافته تری میشیم. من یه مثالش برام اینه که خیلی وقت سر کلاسا گفتم، یه بار کوه میرفتم داراباد، خیلی صبح تاریک بود، با یه دوستی که مثلا من تازه دفعه اول بود با اون دوست میرفتم و اون مثلا هفته 3 روز میرفت. یه جمعه بود توی تاریکی مثلا 4 و 5 صبح اون بالا مثلا یکی داشت تو کوه درخت میکاشت. حالا عکسش هم دارم تو اینستام هم گذاشتم، تو کوه درخت میکاشت. بعد گفتش که آره این بنده خدا جمعه ها میاد و درخت میکاره تو کوه و مثلا یه سیستم آبیاری هم درست کرده که به اینا بیاد. یه جایی که اصلا برای خودش نیست، یعنی تو کوه میکاره و اصلا معلوم نیست اون درخت بزرگشه اصلا این باشه نباشه، ولی داره فکر میکنه یه کاری داره میکنه که برای همه است و شاید در یه افق بلند مدت و حتما دمش گرم. حالا میگم به این شکل هم میشه نگاه کرد که خود این یه توسعه فردیه که ما انگار دنیامون بزرگتر میشه، هم از جنس دنیای بزرگتری رو توی تصمیماتمون دیدن از لحاظ تعداد. حالا این همه میتونه همه فامیل هم باشه، همه دوستان باشه، همه هموطنان باشه، همه دنیا باشه، همه موجودات باشه، یا هر همه ای. و توی افقی که یه کاری الان انجام بدم که در افق بلند مدت تأثیر خوبی میذاره. خیلی مثال قشنگی بود، خیلی مثال. ما بحثمون گل گرفت. من میخواستم یه چیزی بپرسم یادم رفت اصلا. میخواستم حالا شما توی گزارش یه
کلی دیتای باحال و جذاب جمع کرده که واقعا فکر کنم بخوایم راجع به تک تکش حرف بزنیم چندین اپیزود بعد داشته باشیم. ولی حالا بخوایم اگه روی دغدغه‌های اصلی، من خواستم بپرسم دغدغه‌های اصلی مدیران عامل ایران الان چیه؟ آره بذار من اینطوری توضیح بدم. یه خورده این عبارت ماراتون در مهر رو با این دیتاها بگم که هر کدومش کجا میتونه بشینه. به ما سال گذشته 76%، یعنی تو گزارش نسخه قبل 76% پیشبینی رکود داشتن در اقتصاد. امسال شده 81%، یعنی انگار اون موقع یه کمی از الان خوشبین‌تر بوده. پیشبینی رونق خب خیلی تغییر نکرده، حدود 12% رونق اقتصاد، که البته این عددات و عددایی که من دارم میگم خیلی ترسناکه. یعنی از مدیران عامل راجع به اقتصاد کلان 12%شون پیشبینیشون اینه که یعنی اقتصاد ما بزرگتر میشه. بعد ازشون پرسیدیم که خب حالا تو این شرایط هرچی که هست سازمان خودت، شرکت خودت رشد مالی میکنه یا نمیکنه؟ 40% گفتن رشد مالی میکنه. شرکت خود من مثلا 81% گفتن رکوده، اما 40% گفتن تو این رکوده من شرکتم رشد میکنه. اما آمار سال گذشته 63% بوده، یعنی 23% اون امیدواریشون به این که میتونن بنگاهشون رو رشد بدن کمتر بوده. و بعد از اون طرف پیشبینی این که افت مالی، یعنی اوضاع مالی میاد پایین‌تر، 42% بوده، سال گذشته 25%، یعنی بازی عددی خیلی بیشتر شد. ما اینجاها رو که میخونیم هم گفتیم این خستگی توشه، فرسودگی توشه، انگار دیگه ای بابا نمیشه دیگه. آره یعنی اینا توش در میاد. بعد رشد مالی واقعی گفتیم که مثلا تو سال گذشته چند درصد واقعا تو سال گذشته شرکتت رشد کرد؟ گفتن 32%شون گفتن که شرکت من در سال مثلا 1403 رشد کرده. سال قبلش 55% بوده، یعنی باز انگار کمتر شده. تحقق اهداف غیر مالی سوال دیگه همون بوده. مثلا چقدر یه هدف غیر مالی داشتی؟ مثلا یه محصول جدیدی را بندازی، یه مثلا فرض کن ساختمونتو نو کنی، یه کاری بکنی که لزوما یه هدفیه که مالی نیست، یه تغییریه. 16% فقط گفتن ما به اون هدف غیر مالیمون رسیدیم، یه کاری می‌خواستیم بکنیم انجام ده. با سال قبلش 28% بوده. اینجاست که ما میگیم ماراتون، یعنی توی فرض کن یه آدمی که داره میره تو ماراتون، من خودم شرکت نکردم هیچ وقت و اصلا این کارو نیستم خلاصه، ولی دوستانی که اینطوری بودن صحبت می‌کنیم یا از یه جا دیگه مثلا واقعا بدنت میخواد ادامه نده، بعد مثلا تو ذهنت بعد بری جلو. واقعا حس کردیم که الان مدیر عاملای ما، کسب و کار ما اینجا که دیگه سخت، قوانین جابجا میشه، نمیدونم چی کار کنم، پول در نمیاد، کارمندام شاید خستن، اونا رو باید انگیزه بدن و هزار تا داستان، ولی انگار باید ادامه بدم. این میشه اون ماراتونه. این قسمت ماراتونش بود. آره این قسمت ماراتونش بود. و قسمت مهش هم خب یه بخشش که اتفاقات سال گذشته، یه بخش دیگهش که ما 4 ساله که این گزارش رو آماده میکنیم و هر 4 سال دغدغه اصلی عدم ثبات اقتصادی و سیاسی بوده در ایران. فکر کنم امسال 71% خیلی عددش عجیبه. آره یعنی 71% از کسایی که گفتن این دغدغه ماست، بیشترین دغدغه بوده که آره نمیدونیم، خیلی بالا پایینه. ببین واقعیتش اینه که حالا دنیا هم توش اتفاقات بالا پایین میفته، کم هم نیست، یعنی اینطوری نیست که فقط بقیه خیلی استیبل دارن پیش میرن. بالاخره حالا الان این روزا تو آمریکا تعرفه ها بالا پایین میشه، اقتصادا به هم میریزه، ای آی میاد، یهو مدل کار کردن عوض میشه، ولی انگار مال ما خیلی بیشتر از اونه. یه آقای دکتر نیلی صحبت میکردن توی همایش ما، میگفتن درستش اینه که اقتصاد کلان ثبات داشته باشه، در سطح بنگاه ما اتفاقا پر از تکاپو و چالش و یه رقیب جدید میاد، یه محصولی میده، دیستراپت میکنه، یکی نوآوری میکنه، یکی قیمت رو میاره پایین، یعنی پر از چالش هست تو سطح رقابت بنگاه ها که بنگاه‌های از بین میرن، یه سری ایده‌های جدید میاد. اینجا تغییر خوبه، ولی اون سطح کلان اقتصاد باید یه ثباتی داشته باشه که دیگه اینا درگیر این بازیه بشن. ولی الان انگار ما یه ثباتی توی پلیرهای مارکت و اینا وجود داره، اصلا دیگه کسی جرئت نمیکنه راه بندازه، اونایی که اصلا سطح کلانمون آره
همش آشفتگی و هم ریختگیه. عجیبه. حالا من توی صحبت‌های شما یه چیزی که همیشه برام جالب بوده، شما همیشه از عاملیت حرف میزنید. حالا توی این خیلی برام جالبه. میخوام بخوام بحث رو ببرم. حالا شرایط بی‌ثبات رو همه میدونی وجود داره، دلایل زیادی هم وجود داره، ولی حالا یه مثالی که به ذهن من میرسه این که یه سری چیزا وجود داره که تکنیکال تره، حالا سازمانی تره و به نظرم میشه انجام داد که حداقل ثبات رو تا یه سطحی کنترل کرد. من یه نمونه که تو ذهن خودمه میگم، شما اگه چیزی به ذهنتون میرسه بگید. مثلا چیزی که من حس میکنم اینه که هنوز بخش زیادی از اقتصاد و کسب و کارهای ما به صورت حالا مستقیم غیر مستقیم توسط دولت مثلا مدیر عامل‌ها انتخاب میشن و شکل میگیره. و حالا من اصلا فرض میگیرم که حالا دولت انتخاب شایسته است، یعنی آدم باسواد با تجربه است، با رانت بالا نیامده. خب اصلا فرضت که فرض اشتباهیه. نه حالا من این فرض رو میخوام بگیرم که به نکته دیگه برسم. آره. خب این که حتی اگه این شرایط همون فرد داشته باشه، اینجوری که میاد میشینه پشت میزش به خاطری که تحت تاثیر دولت انتخاب شده، میگه من ممکنه همین روز سال دیگه پشت این میز نباشم، پس میام کارهایی رو انجام میدم که زود بازده. بله. خب که مثلا اوکی اگه قرار بازخوردی بگیرن، تعریفی تمجیدی باشه، به خودم برسه. برای همین شما حالا اگه یکم میخواد کار انجام بده، میبینی که جنس کارهای پرزرق و برق شواف کن که یه خورده از نزدیکتر نگاه میکنی میبینی مثلا با چسب به هم چسبیده شده. و این حالا این به نظرم حالا علاوه بر اون اتفاقات کلانی که داره میفته و روی کسب و کارها تأثیر داره، این چنین مواردی هم خیلی مخصوصا توی اقتصاد کلان ما، توی کسب و کار ما تأثیر داره. من می‌دیدم که مثلا یه شرکتی که چند همت درآمد داره تقریبا هر سال داره مدیر عاملش عوض میشه. خب اصلا اقدامات بلند مدت همچین جایی شکل نمیگیره. و اینکه حالا می‌خواستم نظر شما رو راجع این مورد بدونم که به نظرتون چه عواملی؟ آره مثلا واسه یکی حالا نمیدونم تیکایش که میخوام صحبت کنم چقدر قابل پخش باشه. یه ویدیوی آقای طیب نیا داره، میگه مثلا شرکت دولتی یعنی رانت، شرکت دولتی یعنی سفر خارجی، شرکت دولتی یعنی نمیدونم پارتی بازی، شرکت دولتی یعنی منبع تولید رانت، شرکت دولتی یعنی سفر خارج از کشور، شرکت دولتی یعنی عضویت در هیئت مدیره، شرکت دولتی یعنی حقوقای نجومی، شرکت دولتی یعنی مفسده، شرکت دولتی یعنی استخدام هر کسی که شما لازم دارید، شرکت دولتی یعنی به جای 1000 نفر 5000 نفر کارمند رو اونم به اعتبار ارتباطات دوستی و فامیلی استخدام بکنید. تفکر دولتی تو مغز مدیران ما نهفته است. مدیران محلی و شهرستانی هم از این شرکت‌ها دارن نفع میبرن. هر روز با نامه‌های مواجه هستیم، با 10 تا، با 20 تا، با 30 تا امضا، تهدید به استیضاح، تهدید به سوال، تهدید به برکناری. اصل داستان اینه که اصلا ببین در دنیا این که یه چیز به نظرم ثابت شده یه که دولت‌ها افیشنت و افکتیو نیستن در بنگاهداری. یعنی یا اصلا میدونی چون یه چیز بزرگیه که معلوم نیست کی اونرش، مالکیه، اصلا همه جای دنیا نه فقط ایران. یه اقتصاددانی بود که گفته بودی که اگه مدیریت شنهای بیابون رو به دولت ها بدی بعد از یه مدتی کمبود شن مواجه میشی. پس برای اصل این داستان اینه که اصلا دولت در سطح سیاست گذاری، اون پالیسی میکینگ و یه سری موضوعات عمومی باید فعالیت کنه. حالا اینکه دولت بیاد مثلا فولاد تولید کنه، دولت بیاد نمیدونم مثلا اتوبوس ببره یا هر کار دیگه ای که فکرشو بکنی، این که کار دولت نیست. چرا؟ چون افیشنت نیست. چرا؟ یکی از دلایلش اینه که تو میگی. به نظرم 2 تا بحث اینجا. یکی اون احساس مالکیت داشتنی که این مال منه، و من وقتی میگم مالکیت این مال منه خیلی فرق میکنه تا مال یکی دیگه است. باز من یه مثالی دارم. من خیلی سال پیش یه ماشینی داشتم و اون خونه که زندگی میکنیم یه سریداری بود که یکی از کاراش این بود که خب مثلا ماشینا رو میشست و یه دستمزدی میگرفت باید. بعد خب این مثلا 2-3 سالی من اون ماشین داشتم میشست. بعد من اون ماشین رو به خودمون فروختم.
خب بعد یه روز اومدم داشت میشست ماشینه رو، بعد اصلا یه جوری اون ماشینه رو شسته بود تمام اصلا برق میزد، تمام این زیریاشو در آورد تو مود. بعد بهش گفتم آقا این تو 2-3 سال تا حالا ماشین رو اینجوری نشسته بود. یعنی حس این که مال منه خیلی متفاوته. پس وقتی میگیم بخش خصوصی، چون اون آدم مال خودشه، مال جمع دوستاشونه، مال آدمایی که میبینشون، مال قراره بذاره برای مثلا نسل بعدش، فرزنداش و یه سری سهامدار هستن میان اونجا، حتی اگه بگیم شرکت سهامی عامه. پس نکته اولم اینه که قبل از اینکه حالا برسم به اون ثباتی که تو میخوای بگی، من میگم اصلا کلا وقتی که من مدیر عامل یه جایی میشم که اصلا معلوم نیست مال کیه، یه دولتیه و اینا، خب حالا اون حس اونرشیپ وجود نداره. نکته بعدیش بله تغییر اصلا تو فوتبال هم دیدی اینو میگن دیگه، مثلا مربی بعد بهش زمان بدی بمونه، ولی حالا شما فرض کن که تو یه جایی که تو نمیدونی یه اتفاقی میفته، یه گروه دیگه میاد تو عوض میشی، اصلا یه سری آدم میدونی با تو خوب نیستن و میدونی فرصتت زیاد نیست اصلا برای این کار و تو باید سریع دستاورد. حالا من میگم حالا الان فرضای تو رو در نظر میگیرم با صلاحیت و درست و سر جای خودش و اینا، خب میگه من اصلا فرصتی ندارم بخوام دیگه، تهش 4 ساله دیگه که تازه اونم باز خودمونم خیلی زمان زیادی. بعد 2 تا کار کوتاه مدت کنم، مثلا اینجا رو یه گلکاری کنم، اونجا رو این کارو بکنم، کلنگی بزنم، آره تا بتونم این کار انجام بدم. حالا واقعیتش از اون من خیلی نخوام منفی بگم، زیر سوال نبرم، یعنی مثلا حتی تو همین شرکتام خیلی کارهای بزرگ و اساسی واقعا خداییش انجام شده، مثلا تو صنعت پتروشیمی ما یا تو گاز و اینا تو زمانهای درستش. ولی در این حال بله من یه جا اگه درست یادم باشه تو هاروارد میخوندم که اون بازه درست مدیر عاملی 15 ساله، یعنی تو 15 سال انگار اون اثر اساسی گذاشته میشه، چون این آدم تا بیاد یاد بگیره اینجا چه خبره، اصلا چی کار میکنه، اون دانش عمیق و اون خرد و اون شهود و توی اون صنعت توی اون کار به دست بیاره. حالا تو دیگه حتما مثالاش هم داری دیگه، مثلا یه نفری مثلا قبلا توی فدراسیون فوتبال بوده، بعد میره مثلا توی نمیدونم مثلا نیروگاه برق، آقا اصلا چجوری میتونه این کارو بکنه؟ شاید توانمندیاش هم داشته باشه، ولی اینکه همین که بفهمه اونو این خوش 2 سال کار میبره. بله به جای خوبی رسیدیم. شما توی بحثاتون 2 تا عامل مطرح کردین، برای اینکه حالا من اینجوری اسمشو میذارم اگه اشتباه فکر میکنم تصحیح هم کنین. اینکه اگه یه مدیر عامل میخواد موفقیت پایدار داشته باشه، اینکه احساس مالکیت بکنه و اینکه حالا زمان خوبی داشته باشه. شما یه بازه زمانی هم 15 ساله دادید که بتونه حالا به صورت پایدار اقداماتی انجام بده و موفق بشه. شما توی گزارش آمارهایی داشتید راجع به همین موضوع که مثلا عوامل مختلف رو روی این که مدیر عامل‌ها چقدر پیش بینی میکنن کسب و کارشون موفقه بررسی کرده بودید، یادم سن مدیر عامل رو بررسی کرده بودید. میخوام یه خورده این موضوع رو باز کنیم، خب که به نظر شما، تجربه شما، چه عواملی روی موفقیت پایدار مدیر عامل‌ها تاثیر داره؟ میخوام یه خورده تکنیکال تر توی سطح سازمان راجع بهش حرف بزنیم که آقا مدیر عامل به نظرتون سهامدار باشه نباشه. حالا اینا سناریوهای مختلف داره، مثلا استارتاپ یا کوپریت یا شرکت بزرگ فرق داره. به نظرتون حالا چیزایی که الان به ذهنتون میرسه، تجربه‌های ملموسی که به ذهنتون میرسه که باعث میشه مدیر عامل‌ها موفقیت پایدار داشته باشن توی شرکت؟ آره سوال خیلی خوبیه، ولی سوال سختی هم هست، یعنی چجوری میشه گفت؟ خیلی سوال بزرگیه. آره من خیلی تجربی و بر اساس حالا مثلا کاری که خودم کردم یا دیدم میگم، خیلی نمیتونم الان یه ریفرنس دقیقی بگم از یه جایی. یه چیزی که یه چند روزه من خیلی یه موضوعی که میدونستمش ولی اسم میکنم خیلی عمیق فهمیدمش. یکی 2 تا از دوستام امروز راجعش حرف میزدم، گفتم من یه کشف و شهودی برام اتفاق افتاده و اون اینه که یه قابلیت مهم انسانی ناراحت نشدنه. یعنی تو ناراحت نشی. مثلا فرض کن که میگه خب بیشتر توضیح بدم. مثلا خب مثلا ممکنه که من الان
مثلا شما مثلا اون ماگو برات گذاشتن، چیه این اسمش؟ این آیرون من. بعد برای من مثلا یه خورده معمولی تره، یا اصلا نگاه کن چقدر بیشتر تحویلش گرفتم، برای من گذاشتن برای من نذاشتن. یا چرا تو هدفون داری مثلا من ندارم، چرا اولش مثلا شروع کردی مثلا منو اینجوری معرفی نکرد. مثلا آدمی که میخواد کار کنه اثر بذاره اصلا نباید ناراحت بشه، نباید این چیزا رو ببینه، نباید اصلا جای دردش بیاد. حالا تو اینو ببر تو اسکیل بالاتری که نمیدونم اون سازمان برام داستان درست کرد، اینو نداد، اون آدمه رفت، این مثلا اینوست کرده بودم روش، قرار بود این کارو کنیم، این کارو نکرد. تو سطح مدیر عاملی میشه اذیت نشی. یه خورده من حالا شاید درست متوجه نشدم، پس اون تعبیری که رنج بزرگو به کارهای بزرگ، شما میگید رنج کوچیک ازت نکنه؟ من میگم حتی اون توران میرهادی که غم بزرگش رو تبدیل کرد به کار بزرگ، همین ویژگی که من میگم رو داره. یه غمی براش پیش اومد ولی اون غمه غمگینش نکرد که افسرده بشه، بیفته یه گوشه عذاب بگیره، نه، غم براش اتفاق افتاد، غمه رو ازش رد شد، تبدیلش کرد به مدرسه، تبدیلش کرد به فرهنگنامه. حالا تو همون سری فیلمایی که کارستان ساخته که منظرم فوق‌العاده است، که یکیش توران خانومه که حالا تو این عبارت رو گفتی، یه فیلم دیگه هم هست مثلا بانوی گل سرخ، راجع به همایون سنتی زاده و شهین دخت خوارزمی. ضمن اینکه اگه این فیلم‌ها رو کسایی که الان دارن صدای ما رو میشنون یا میبینن ما رو، اگه ندیدن بعضا حتما ببینن، یعنی همین الان اینجا رو پاس کنن ادامه ندن ببینن اونا رو ببینن، بعضا به نفعشون. مثلا اینا رفته بودن که بیابان‌های کرمانو که توش تریاک کاشته میشد گل محمدی بکارن، مثلا زمینی گرفته. و بعد اولین اتفاقی که افتاده بود، خود محلی‌ها اینجا گفتن ای بابا اینا اومدن مثلا زندگی ما رو به هم بریزن، آبو قطع کرده بودن برای اونا که دیگه توی باغشون نیاد. و اینا ناراحت نشدن و وایسادن اون کار ادامه دادن، بعد با اونا دوست شدن، بعد رفتن جلو. کشاورزا جمع شدن که شما چیکار دارین میکنین؟ میخوام گل بکاریم. گفتن شما عقلتون نمیرسه، من تریاک بکنیم. داد فریاد مرافعش، آقا من چیکار دارم نمیشه، محل رو شما دارین ما رو انگشتما میکنین، زشته، هممون داریم تریاک میکنیم، شما گل بکارین، خیلی زشته. صورت دیوار و سقف هر مکان سایه اندیشه معمار دار. حالا ای گلاب زهرایی هست، معمارش خانم صنعتی بوده. من حرفم اینه که حالا اسمش رو یه جورایی مثلا میشه گفت نمیدونم مثلا سعی سعد، اینکه تو دنیات بزرگ باشه، اینکه به هم نریزی، یعنی به خصوص وقتی شرایط انقدر غیر قابل پیش بینی و ایناست و اتفاقات ریز و درشت زیادی میفته. به نظرم مدیر عاملای موفق، حالا اسمشو میشه باز پس این که من گفتم، میشه این که در عین این که خیلی اتفاقات عجیب غریب برشون میفته ولی وای میسن، ادامه میدن، دوباره بر میگردن، دوباره یه کار دیگه میکنن و هر کدوم هم نگاه کنی از این داستانا توشون هست. مثلا یادم میخوندم مثلا کارخونه لگو هم دوباره آتیش گرفته، نمیدونم مثلا توی کارخونه کالم توی بغداد یا توی عراق مثلا آتیش گرفته. و این اتفاقات بزرگیه دیگه، تو باید به هم نریزی، ناراحت نشی، کنار نکشی و ادامه بدی. نمیدونم تو استم توضیح. بله. پس من جمع کنم، ما راجع به 3 موضوع حرف زدیم. یکی این که حالا به مدیر عاملا زمان بدیم که بتونن کار بلند مدت بکنن. یکی این که ما احساس مالکیت باید داشته باشن رو اون کار، بله، راجع به اون شرکت. یکی هم این که حالا الان تو پرسیدی مثلا چه ویژگی‌هایی باید مدیران عامل داشته باشن که بتونن موفق باشن. حالا یعنی اون دوتا عامل شاید یه خورده بعضیش بیرونی اینا بود، من میگم یه چیز درونی به نظرم این ظرفیت، حالا اسمش تاباوری بذاریم، تحمل بذاریم، من میگم مثلا ناراحت نشدن. موضوع دیگه به نظرم حتما یک رؤیا داشتنه، حالا به اون تفکر بلند مدتی هم که با هم صحبت میکنیم. یعنی تو
انرژی و انگیزت رو نه لزوما از اتفاقات که روزانه داره برات میفته و آدما میگن دمت گرم و یا تلویزیون نشونت میده و یا مثلا باهات مصاحبه میکنن اینا نگیری، از اون تصویری که از آینده تو ذهنت ساختی که قراره این اتفاق بیفته انرژی تو از اونجا بگیری و اسمش رویاست. اینجوری میشه اونجوری میشه اونجوری، چقدر باحال. باز یه مصرع شعری که من دوست دارم اینه که چون عشق حرم باشد سهل است بیابانها. این تو اگه در دلت یک اشتیاقی داشته باشی که دارم میرم به اون مثلا جایی که دوست دارم، به اون حرم برسم، خب این سختی‌های بیابون‌ها رو رد می‌کنی، ولی این شوق و اشتیاقه که از اون تصوری که از آینده ساختی به وجود میاد. پس بنابراین باز اینم یه بخشی توش همون استقامت هست ولی از یه جنس دیگه، حالا اسمشو میذارم رؤیا داشتن. دیگه یه سری اسکیل های کامپتنسی و اینا میشه گفت که مثلا یه لیستی کنیم، مثلا مالی بلد باشه مدیر عامل، آره حتما تاثیرگذاره، ولی مثلا اینایی که الان من دارم میگم خیلی عمیق تره. یعنی حالا مالی رو میری بعد یاد بگیری یا اگه بلد نبودی یه آدمی بیار که مالی بلد باشه. اینجا میتونم اسم اینو بذارم سلف اورننس، یه خودآگاهی داشته باشه، یه ارزیابی درستی از خودش داشته باشه، من تو چه کارهای خوبم چه کارهای بدم، اون کارهایی که خوب نیستم و بسپارم واقعا، و بعد اون جاهایی که خوبم و دست خودم نگه دارم. از خود اینم چیز میخواد، یعنی یه زندگی میخواد تا من بفهمم که کجا خوبم. پس میتونم یه عامل دیگه برای موفقیت مدیران عامل بگم خودآگاهی خوب، تصویر درستی از خودشون داشتن، و بعد اینکه اون کسب و کار، اون بیزینس، اون مأموریتی که اون کسب و کار داره از خودم مهمتره برام. این رابطه به نظرم باید این شکلی باشه که تو بتونی یه جایی از خودت بگذری ببینی که این چی برای اون خوبه. مثلا بچه داری میمونه، تو یه جایی مثلا غذا رو نمیخوری، اون تفریح رو انجام نمیدی که اون رشد کنه. به نظرم یه مدیر عامل هم باید یه جایی از اون منافع اولیه کوتاه مدت خودش بگذره و حتی دیده شدن خودش یا حتی یه چیز مهمتر درست بودن خودش. این خیلی ما آدم‌ها درست باشیم یه ایگویی داریم که ایگوی ما اگه درست نباشه یعنی مرده و بعد ما میجنگیم که ثابت کنیم حرفم درسته. ولی یه جای اینقدر اون کاری که دارم انجام میدم برام مهمه که من حتی خیلی راحت میتونم اون چیزی که فکر میکنم خودم دارم میگم درسته رو کنار بذارم و اون چیزی بفهمم که یکی دیگه داره میگه و اون به درد کسب و کار من میخوره و اونو انتخاب میکنم. من درست نیستم ولی مهم اینه که اون کار پیش میره. خیلی قشنگ بود، لذت بردم از صحبتایی که کردید. خب تا اینجا گفتگو اگه من بخوام جمع‌بندی بکنم، ما بیشتر درباره اون بی‌ثباتی حرف زدیم. حالا از بی‌ثباتی کلان شروع کردیم تا به کسب و کار و حتی خود مدیر عامل رسیدیم که چه مهارت‌هایی و چه بینشی رو باید تو خودش توسعه بده تو این شرایط. اگر موافق باشیم میخوام برم سراغ چالش دومی که مدیران عامل توی گزارش گفتن که این چالش رو ما الان داریم. 67% مدیران عامل با چالش کمبود نقدینگی مواجه هستند. بله. طبق گزارش ایلیاس 31% از مدیران عامل گفتن که حتی برای پرداخت هزینه‌های جاری هم با بحران نقدینگی مواجه هستند. 29% میخوان حالا کسب و کار فعلیشون رو گسترده تر کنن ولی نقدینگی لازم رو ندارن. 19% هم حالا ایده جدید دارن ولی پول اجرای کردنش نیست. 14% هم هدفشون افزایش بهره وری، حالا احتمالاً دستگاه‌هاشون رو میخوان بهتر کنن، تعمیر کنن و با کمبود منابع مالی مواجه هستن. و حالا 5% هم گفتن که مشکل مالی نداریم که به نظرم تو این شرایط خیلی خوش به حالشون. حالا یه سوالی که من این آمار رو میخونم بعدش برای من پیش میاد که خب مدیر عاملان دارن چیکار میکنن با این شرایط؟ این موضوعی که توی گزارش هم بازم آمارش هست و خیلی جالبه. حالا راهکارهای مختلفی رو شما گفته بودید، من میخوام اگه اجازه بدید روی 3 تا راهکار اول یه خورده عمیق بشیم و راجبش گفتگو کنیم. اولین راهکار وام گرفتن از سیستم بانکی بود، دومیش کاهش هزینه‌های عملیاتی
و سومی جذب سرمایه‌گذار. حالا بخوایم بریم سراغ راهکار اول که خود عمیق‌تر راجع به صحبت کنیم، من بازم حالا این عبارت رو میخونم، این کل دوباره سوال دیگه بعدش برام ایجاد میشه که اصلا آیا وام گرفتن کار درستیه، یا سوالمو بهتر بپرسم چه موقع وام گرفتن کار درستیه، یا یه سری جاها ممکن اصلا به ضرر شرکت تموم بشه. یه سوال دیگه هم که بپرسم بعد تو تجربه شما رو بشنویم اینه که من حس می‌کنم وام گرفتن همچی راهکار دم دست و در دسترسی هم نیست، مثلا که دولت میخواد نقدینگی ها رو کنترل کنه، یه خورده حداقل من حسم اینه که دسترسی به وام از قبل سخت‌تر شده. پس چرا هنوز راهکار اول مدیر عامل ها تجربه نمیشه؟ خیلی جواب خلاصش اینه که وام گرفتن خیلی کار خوبیه. هر شرکتی که بتونه وام بگیره به نظر من بره وام بگیره، چون وام بانکی با اینکه حالا داستان داره باید بری بیای سخته، حالا یه بخششو میدن بخششو نگه میدن، تهش اون درصدی که اول صحبت کردی نیست، درصدش بالاتر میره و در مجموع پول ارزون تریه نسبت به سایر روش‌های تامین مالی. خب خیلی سخت‌تر هم هست، یعنی مثلا شما توی پلتفرم‌های تامین مالی جمعی خب خیلی راحت‌تر میتونی وام بگیری، ولی خیلی عددهای یعنی پول گرونتری به دست میاری. کی وام گرفتن مناسب نیست؟ بله اونجایی که تو فقط داری یه سری هزینه‌های جاری که برات آورده نمیسازه، یعنی از اون حتی به اون اندازه هزینه پولت هم پول در نمیاری ازش، خب خطرناکه دیگه، برای اینکه بازم واضحه دیگه بدهی شرکت‌ها رو بیشتر میکنه. اما بله اولین موضوع وام بانکی بوده به دلیل اینکه پول ارزونیه در مجموع در مقایسه با سایر پول‌هایی که وجود داره. حالا چه شکلی میشه گرفت؟ منم تجربه هم خودمون توی شرکت هم دوستانی که صحبت می‌کنن که کار سختیه و حتی توصیه حالا دوستانی که مالی بهتر می‌دونن که اصلا شما یه نفر در دپارتمان مالی برای مسئول وام داشته باشین که اصلا متمرکز باید بره بیاد صحبت کنه ارتباط بسازه و عمدتاً هم طبیعی هم هست شرکت‌های بزرگ خیلی راحت‌تر وام میگیرن، گردش مالی بزرگتر دارن، سرمایه دارن، دارایی دارن، ارتباط نزدیکتری با بانک‌ها دارن، راحت‌تر وام میگیرن و شرکت‌های کوچیک و متوسط الان خیلی سخت‌تر شده براشون. حتی خب یه استه برای شرکت‌های دانش بنیان و اینا راحت‌تره، یعنی طبعاً معمولاً توصیه میشه که اگه میتونین برین دانش بنیان بشین چون اونجا باز سهل الوصول‌تر وام‌ها، ولی در کل سولوشنی نیست که مثلا بگی میتونی بری حتما همه مسئله ها تو با این حل کنی. یه سال شما یه جای اشاره کردید که حالا وام میگیرن برای هزینه‌های جاری دادن، اینو که خود باز می‌کنید؟ آره ببین موضوع اینه که خب می‌بینید سال گذشته‌م این بود چالش نقدینگی، یعنی خب نقدینگی مثل خونه دیگه، یعنی مدام باید بچرخه تا یه اون ارگانیسم سازمان کار کنه دیگه و مدیر عاملای ما میگن پول نیست، کمه، نمیرسه، نمیتونیم، هر ماه نگرانی داریم این ما میتونیم حقوق بدیم یا نه، مواد اولیه‌مون رو میتونیم تامین کنیم یا نه، چیزای مختلف. و این مسئله خب مسئله جدیه دیگه، یعنی خیلی ایراد بیسیکه. از اونورم باز توی حرفای شما بود فضای اقتصادی ما خب اینه که یه خورده جلو نقدینگی رو بگیریم، تورم بالاتر نره و این پیچیدگی این وضعیت رو اضافه کرده و خب از اونجا باعث میشه که اوضاع اقتصادی هم خوب نیست، مثلا رکود داریم، کار شاید اونقدر رونق نداره و من اینطوری میشم که برای هزینه‌های زندگی جاری پول کم میارم. یه بخشش برای همین فقط اینم که بتونم انگار از این باز همون تفکر کوتاه مدت هم هست، بتونم یه پولی بیاد که این مایلستون رو فعلا رد کنم که اون ضرب المثل قدیمی ما که باز نشون از تفکر کوتاه مدت جامعه ما داره که حالا از این ستون به اون ستون فرجه، حالا بزنیم وامه رو بگیریم، هزینه‌ها رو بدیم پرش کنیم، حالا بعد ببینیم جلو ببینیم چی میشه. متوجه شدم، مرسی. خب اگه موافق باشیم بریم سراغ راهکار بعدی برای عبور از چالش نقدینگی، جایی که 43% از مدیر عامل‌ها گفتن ما برای کاهش فشار نقدینگی قرار سراغ کم کردن هزینه‌های عملیاتی بریم. یه خورده من این عبارت رو شنیدم نگران شدم، چون تا خوندم کاهش هزینه‌های عملیاتی اولین چیزی که به ذهنم رسید بحث تعدیل نیروی کار بود، تعدیل نیروی انسانی بود. حالا اینو گذاشتم کنار یه آمار دیگه از گزارش. الان تو گزارش امسال 32% از مدیر عامل‌ها گفتن که نمیتونن حقوق و دستمزد همکاراشون رو افزایش بدن، تو این موضوع چالش دارن. حالا این آمار سال پیش من گزارش نگاه می‌کردم 18% بود، یعنی افزایش قابل توجهی داشت. الان از هر 3 مدیر عامل یه مدیر عاملش چالش پرداخت حقوق، افزایش حقوق کارکنانش رو داره که خیلی عدد
تأسف آوریه. حالا من میخوام از شما بپرسم که آیا اصلا برداشت من درسته؟ آیا منظور از کاهش هزینه‌های عملیاتی همون تعدیل یا راه‌های دیگه هم وجود داره؟ آره حتما. حالا من میگم یه چیزی هم که اضافه کنم که گفتگوی تو شدتش بیشتر بشه یا تلخ‌تر بشه. ما سال گذشته خب و امسال یه سوالی داریم که اون اولویت‌های اصلیت برای سال دیگه چیه؟ یعنی یه جوری مثلا استراتژی‌های کلان چیه؟ و برای امسال اون اولویت یک شده باز اونجام کاهش هزینه‌های عملیاتی. یعنی نه فقط وقتی از موضوع نقدینگی حرف میزنیم، وقتی میگیم آره مثلا کسب و کارت اون موضوع اصلی که تو ذهنت هست برای سال آینده چیه، اولویت یک کاهش هزینه‌های عملیاتیه و اولویت دو توسعه بازارهای داخلیه. پارسال این برعکس بوده. پس موضوع کاهش هزینه موضوع جدیه. یعنی الان ما باید انگار خیلی جدی کسب و کارهای ما نه اینکه توصیه هم نمی‌کنیم، خودشون گفتن دارن به این فکر میکنن که هزینه‌هاشون رو کم کنن. حالا سوال تو اینه که آیا کاهش هزینه عملیاتی یعنی تعدیل؟ نمیتونم بگم حتما یعنی این، ولی حتما یه بخشش تعدیل هست. یعنی باز این حرفی که دارم میزنم حرف دقیقی نیست، یه برداشت ذهنیه که میتونه اشتباه باشه. من همیشه فکر میکردم که تو سالها اینطوریه که شرکت ها دنبال نیروان و نیروی خوب مناسب نمیتونن به راحتی پیدا کنن. همیشه هم جزو دغدغه‌های مدیران عامل بوده، هست تو این گزارش. اما فکر میکنم که الان داره یه جوری میشه که شاید اون آدمای متخصص هم به راحتی جای خوبی برای کار کردن نمیتونن پیدا کنن، یا حداقل این سخت‌تر شده. حالا نمیگم اصلا، ولی احتمالاً اندازه بگیریم انگار دیگه اون شغلای خوب با کیفیت و اینا هم تعدادش داره کمتر میشه. حالا یه بخشش تعدیل، یه بخشش دیگه نه آقا اضافه نکنیم دیگه، هی نریم گسترش رو بخوایم بزرگ کنیم. بر همین اون برم مشکل میخوره. حرف شما بود که همین که هست و فعلا دست نزنید تا ببینیم چی میشه. ولی کاهش هزینه‌های عملیاتی نه لزوما فقط به معنی تعدیل نیست. ضمن اینکه نمیشه نادیده گرفت تعدیل رو، خیلی وقتا اینه که خب ما کارهای توسعه‌ای نکنیم. مثلا می‌خواستیم بریم یه بازار جدیدی رو به دست بیاریم، مثلا تو تهران تا حالا کار می‌کردیم، می‌خوایم بریم مثلا شهرستانام کار کنیم، یا می‌خواستیم مثلا یه لاین جدید محصولی اضافه کنیم، یا داشتیم رو هزینه‌های تحقیق و توسعه می‌کردیم اونجا رو نگه داریم، یا حتی خیلی وقتا اینه که نه عملیاتمون رو بیایم سبک‌تر بکنیم، افیشنت‌تر بکنیم. یه بخشایش خوبه واقعا، یعنی چابکی سازمانی میاریم فرآیندامون رو اصلاح کنیم، دوباره کاری‌ها رو کم کنیم. یه وقتایی خود این محدودیت میگن جنگ مادر کلی از اختراعاته. یعنی خیلی وقتا این که من باید بتونه از پس هزینه‌ام بر بیام، خودش خلاقیت میاد. من میتونم روش‌های پیدا کنم که اون زنجیره تامینم رو بهتر کنم، خیلی مثلا کالا ارزون‌تر بگیرم یا یه کارهای دیگه‌ای بکنم. ولی تعدیلم واقعیتش اینه که بخش قابل توجهی از این مسیر کاهش هزینه عملیات. میدونی چرا من اینو مطرح کردم؟ چون حالا حداقل فضای مجازی که من دنبال میکنم، یه نقدی که میشه اینه که معمولا مدیران عامل اولین راهکارشون تعدیل نیروی انسانیه. یعنی اینکه نمیرن به قول شما اینکه سوال ببین، حالا آدما توی شرکت هستن میبینن که آقا یه سری جاها پرتی هزینه، پرتی حالا همون نقدینگی رو داریم که شاید بشه از اونا صرف نظر کرد، ولی معمولا مدیران عامل اولین راهکارشون تعدیل نیروی انسانیه. اینو دارم برای چی مطرح میکنم؟ به خاطر اینکه ما معمولا قصه های تعدیل و حالا قصه های تلخ تعدیل رو از زبان کارکنان میشنویم. میخوام یه خورده لطف کنید، حالا شما هم خودتون مدیر عامل هستین، هم با مدیران عامل زیادی در ارتباطید، اون برداره چه اتفاقی میشه؟ چون تصمیم تلخیه دیگه. بله. یه خورده این به نظرم همدلیه رو بیشتر میکنه اگه ببینیم اون طرف ماجرا چه خبره. من اول یه باوری که دارم و میخوام اون مقدمه توضیحی بدم. من باورم اینه که سازمان از همه آدما مهمتره، حتی از مالکاش، حتی از کسی که 100% سهامشو داره. موضوع اون آدم، موضوع سازمانه. چرا اینو میگم؟ چون که سازمان یه جایی که تعدادی از آدم‌ها در کنار همدیگه کار میکنن و یک سینرژی خلق میکنن که یک محصول یا خدمتی برای کلی از آدم‌های دیگه به وجود میاد. یک جایی که توش خیر میرسه، حالا از جنس اشتغال بگو یا از جنس چیزی که تولید میکنه. پس این مهمه. یعنی حتی اگه یه زمانی
نظرم یه مالکی هم داشت به اون سازمان و مأموریتش و اینا کمک نمی‌کرد بعد بره کنار. یه مدیر عاملی هم اگه دیگه جایی رسیده بود که دیگه مؤثر نبود و یه کسی بهتر از اون شاید بود این کار رو انجام بده، یا حتی بعد جابجا میشد که این ادامه دار بشه، بعد این کارو بکنه، چون سازمان خیلی مهمتره که دوام داشته باشه. بنابراین به نظرم حتی خب بخشی از این چیزی که من دارم میگم کارکنان سازمانم همینطور. یعنی یه جایی خب وقتی شرایط سخته یه جایی اون مدیر عامل باید تصمیم بگیره که خب سازمان هی منفی و منفی تر بشه تا نابود شه، یا نه دیگه خب نمیتونیم بعد یه خورده هزینه هامون رو از جمله نیرو انسانی رو کم کنیم. و این حتما تصمیم درستیه، چون سازمان مهمتره. بعد سازمان حفظ شه که این بمونه که اون خیره بعدش افسوده ایجاد بشه، بله برسه به آدم دیگه. و حتما اون مدیر عاملی که این تصمیم میگیره خیلی بهش سخت میگذره. از جنس حداقلش اینه که از جنس این که میگن ای بابا تو این کارو کردی، چرا توجه نداشتی به آدما، یه سری جا باید گفتگوی سخت انجام بده، آدما دستش ناراحت میشن، باید بتونه این فشار احساسی رو تحمل کنه. و عمدتاً ما عمده ما آدما دوست داریم بقیه دوستمون داشته باشه، یعنی همه بگن آقا دمت گرم چقدر کار خوبی کردی چقدر اینه. و تعدیل یه چیزیه که معمولا کسی اینو نمیگه به آدم و حتما مدیر عامل انتخاب سختی داره که وای میسته اون کار رو انجام میده. حالا نمیدونم چقدر سوالتو دقیق جواب دادم. نه دقیقاً میخواستم یه تصویری از اون بر ماجرا داشته باشیم که حالا این اتفاق داره میفته. حالا از این سم میگن که حالا معمولا مدیران عامل اولین تصمیمشون تعدیل کارکنان برای کاهش از این عملیاتی که به نظرم آخه واقعیتش اینه که به نظرم حتما مدیران عامل میدونن که وقتی، یعنی واقعا اگه فرض کنیم سرمایه انسانیه و تو بخش سرمایه تو داری از دست میدی، یه سری آدمایی که اومدن اینجا شاید با همدیگه کار کردین، یاد گرفتن و تو میدونی داری انگار یه جایی، حالا نمیدونم مثالم چقدر خوبه، مثلا پاتو داری میبری دیگه، ولی میدونی دیگه این پایه مثلا مجبوری دیگه، ولی برای اینکه کل اون ارگانیسم زنده بمونه و حتما تصمیم سختی، یعنی نمیشه، یعنی کسی نمیاد بگه که چقدر باحال بیا مثلا خوش بگذره یه سری تعدیل کن و حتما سختی بیشتری اونجا تحمل شده. ممنون که این تصویر رو برای ما ساختید. اگه موافق باشیم بریم سراغ راهکار سوم مدیر عامل ها برای من راجع به کاهش هزینه چند تا چیز به ذهنم میرسه، حداقل تو گفتگویی که با افراد مختلف داشتیم. اینی که حالا حتما چون استراتژی یک مدیران عاملمون بوده برای امسال، چند تا درس آموخته داره. یکی موضوع همین بهینه‌سازی فرایند و ساختار و روش‌ها و ایناست، استفاده از اتوماسیون، خودکارسازی فرایند. حالا این روزا حالا احتمالاً جلوتر هم صحبت می‌کنیم AI استفاده کنیم، مثلا بتونیم با بهینه‌سازی این کارو بکنیم. فقط یه چیزی که توی درس آموخته آدمایی که من باشون صحبت کردم بوده اینه که این کاریه که انگار ما عادت نداریم بهش و یه کار سختیه و خیلی باید سریع و محکم انجام بشه. یعنی بگی حالا بریم تا آخر امسال یه خورده هزینه کم کنیم، معمولا اتفاق نمیفته. بعد خیلی پلن شده دقیق با یه مسیج خیلی محکم توی سازمان این بریم به سمت اون کاهش هزینه. حالا اگه میخوایم مثلا زنجیره تامینمون درست کنیم، یه سری دفترامون رو چون کوچیک‌تر بکنیم یا مثلا شعبه‌هامون رو تعطیل کنیم، خیلی اقدامیه که یک فوریتی درش کمک میکنه. تو کاهش هزینه اگه میخواین کار کنیم باید سریع و برجسته این کار رو انجام بدی، یعنی خیلی متمرکز و خیلی تو زمان کوتاه، چون تمایل اینه که این کاره حالا باشه کم میکنیم، این تو انگار یه کاری که بهش عادت نداری و کار خوشایند توسعه است. نه وقتی رها کنی هی این رها میشه و دوباره میبینی و نرخ موفقیت پروژه های کاهش هزینه تو دنیا هم نرخ بالایی نیست، معمولا مثلا زیر 50% که تو میری این کارو بکنی و موفق میشی که مثلا سازمان تو چابکتر و بهتر و سریعتر کنی، هزینه‌تو بیاری پایین. فهمیدی زیر 50%، یعنی نصفش موفق نمیشه، بیشتر از نصفش. آمار خیلی جالبی بود. اگه موافق باشیم بریم سراغ راهکار سوم مدیران عامل برای حل چالش نقدینگی، یعنی جذب سرمایه گذار. توی گزارش اومده که 31% از مدیر عامل ها این گزینه رو توی لیست راهکاراشون قرار دادن برای حل چالش نقدینگی.
حالا ما تو این پادکست، حالا شما اشاره کردید تمرکزمون روی بخشی از این سایت ها و بینش های گزارش بود، چون واقعا مفصل میشه تو این راهکاران به سطح اول پرداختیم. مفصل کلی راهکار جذاب دیگه هم هست که حداقل به نظر من ایده گرفتن خیلی خوبه، توصیه میکنم به حتما شنونده ها یا بیننده ها بخونن. اما برگردیم حالا سر اصل مطلب، همون جذب سرمایه گذار. راستش خود عجیب بود برای من. حالا من فکر میکردم حالا اواسط دهه 90 یه دوران اوج سرمایه گذاری بود، آدما سرمایه گذار بود، حالا دوران مثلا رشد استارتاپ ها، ولی اینکه هنوز تو این شرایط حالا سومین راه حل مدیران عامل جذب سرمایه گذار باشه خب به من عجیب بود. آیا هنوز راهی هست، راهی وجود داره که بشه اینو برای حل چالش نقدینگی استفاده کرد؟ حالا من فکر می‌کنم که خودم حسم اینه که اگه مثلا یه همچین درصدی گفتن جذب سرمایه گذار، لزوما انقدر موفق که نمیشن اینو اون سرمایه گذار رو بگیرن. منم با شما موافقم که الان باز فضا برای سرمایه گذاری تو کسب و کار به نظر نمیرسه فضای مساعدی باشه. حتی اون اکوسیستم استارتاپی ما که روزایی خیلی دیگه همه دنبال این بودن که کیس سرمایه گذاری خوب پیدا کنن و سرمایه گذاری کنن و اینا، شاید اونقدر الان پر رونق نباشه یا عدداش اونقدر عدد بزرگی نباشه، ولی این راه حل خوبیه از این جهت که تو وقتی سرمایه گذار میگیری، حالا به خصوص این لغت اسمارت اینوستمنت، یعنی سرمایه گذاری هوشمندی میگیری که کسی بیاد کنارت و بتونه در عملیاتت هم بهت کمک کنه یا در بازار مشترکی داشته باشین بتونه کمک کنه. در این حال پولی که میاره تو سازمان تو از جنس سرمایه است، برای این تو نرخ بهره‌ای روش نداری یا نباید پس بدی، پس کمک میکنه با یه خیال راحت تری بتونی جلو بری. برای همین راه حل درستیه، حالا با فرض اینکه ارزش ها مشترک، چشم انداز مشترک تو این سرمایه گذاری. اما این هم راه حل سهل الوصولی به نظر نمیرسه. در کنار این موضوع جذب سرمایه گذار، یه چیزی هم که نزدیک به اینه، این موضوع ادغام و تملیکه، حالا M&A میگن، مرجر اند اکوزیشن. این که زمانی که اوضاع سخت میشه و شرایط میدونیم پیچیده است و نمیدونم چی کار کنم، معمولا این که یه تعدادی شرکت بیان در کنار همدیگه نزدیکتر با هم کار کنن، یا شرکت‌های کوچیک‌تر برن ادغام شن توی مجموعه بزرگتری که یه امنیت بیشتری بده. خیلی راه حل خوبیه. از اون طرف برای شرکت‌های بزرگم یکی از بهترین روش‌های رشد گرفتن مالکیت شرکت‌های کوچیک‌تر، یعنی میتونه این جذب سرمایه گذار به این شکل اتفاق بیفته. جالب بود، خیلی جالب. آره. من یادمه که یه سمیناری رو توی کرمان رفته بودیم و اونجا توی شرکت صنعتی که یه تعدادی بودن همشون صحبت میکردن و معمولا شرکت‌ها به اندازه ظرفیت اسمیشون تولید نداشتن، مثلا 30%، 40%، 50%. و یه ایده‌ای که اونجا مطرح شده بود این بود که خب ما اگه می‌خوایم صادرات بین‌المللی داشته باشیم و بریم کار صادراتی بکنیم، دیگه هممون نمیتونیم اینوست کنیم، سرمایه گذاری کنیم، بریم یه برندی بسازیم و بازاریابی کنیم. اگه مثلا 10 تا شرکت بیان با هم دیگه یه برند داشته باشن و مثلا یه واحد توسعه کسب و کار بین‌المللی داشته باشن، خیلی بهشون کمک میکنه. این یه شکلی از اون مرجه، یه شکلی از اون اینه که با هم دیگه کاری بکنیم. پس شاید بگم یه روش خوب توی این موضوع میتونه جذب سرمایه گذار اینطوری تفسیر کنیم که یه تعدادی شرکت با پارتنرشیپ یا مرج شدن با همدیگه پیش برن، یا اینکه اجازه بدن که نزدیکتر به یه جای بزرگتر و توانمندتری که انگار زیر بال و پرشون بگیره. حتما مثلا کسب و کار کوچیک و متوسط ما خوبه که به این موضوع فکر کنم، باعث دوام، تداوم و حتی رشد و توسعهشون میتونه بشه. خیلی جالب بود، چون به این موضوعی که گفته بودیم من فکر نکردم تا حالا، ولی الان دارم بهش فکر میکنم. اتفاقا مثلا تو این چند وقت خبرهای حالا ادغام و تملیک بیشتری نسبت به سالهای گذشته میشنویم. حالا شاید بله، اصلا تو دنیا یکی از کارهای خیلی جدی توی شرکت‌های مشاوره مدیریت همین مشاوره‌های M&A، از انتخاب کیس کجا بریم اونجا. یعنی شاید اون فکر سرمایه‌گذار سنتی که تو اکوسیستم استارتاپی بوده به این معنی که حالا یه آدمیه میخواد بیاد این موضوع هم براش جذابه، فقط میاد مثلا یه پولی بده و یه تزریق پولی داشته باشه که این بزرگشه، نیست. نه، مثلا توی زنجیره ارزش خودش یه شرکتی وقتی میخواد گسترش پیدا کنه میره و اون شرکت‌های کوچیک‌تر رو
میگیره یا یه بخشی از سهامشون یا عمده سهامشون، ولی در این حال کمک میکنه خیلی رشد کنن. فکر کنم تو ایران مثلا گلرنگ این استراتژی خیلی خوب اجرا کرده تو جای مختلف، حتی تو کسب و کاریش که ما کمتر بشناسیم، تو کسب و کارهایی که از جنس تولیدی هستن. آره خیلی جالب بود، خیلی جالب بود برام. خیلی ممنون که توضیح دادید. حالا تا روی این موضوع هستید، حالا راجع به مدیریت مالی و سرمایه‌گذاری یه جوری داریم صحبت می‌کنیم، یا asset management یا مدیریت دارایی. انگار حالا یه آمار دیگه هم توی گزارش بود، به نظرم به این مرتبطه، که مهارت اولی که مدیران عامل برای توسعه انتخاب کرده بودن همین مدیریت مالی و سرمایه‌گذاری بود. آره و دو تا جور میشه دیدش، ببخشید بین کلمات. یکی این که خب بالاخره تو وقتی مدیر عاملی باید مهارت مالی بتونی تشخیص درست مالی بدی، بفهمی کجا سرمایه گذاری کنی، چه جوری سرمایه گذاری کنی. حتما واقعا یه فردی که مدیر عامل نیاز به دانش خیلی عمیق و خوب مالی داره. در این حال وقتی که اوضاع مالی هم خرابه و کش فلو هم وجود نداره، جریان نقدینگی با مسئله مواجه می‌کنی، این درد اصلی اینجاست و من باید برم یه خورده اینجا رو بهتر بفهمم و بدونم چی کار کنم. آره چون توی صحبت‌های شما بود که مثلا شاید قبلا میشد که حالا یکی رو بسپاری کاملا تحفیز کنی به یه نفر و معمولا مدیر عامل به کور کسب و کار، هسته کسب و کار و استراتژیاش میپرداختن، ولی الان چون اون نقطه درده همینجاست دیگه، فکر کنم اکثر مدیران عامل هم بعد آستینا رو بالا بزنن، یه جوری یه وقتی اختصاص بدن به این قضیه. همونجوری که یه آدم عادی هم تو ایران الان همین جوریه دیگه. یعنی شما اگه تا یه حدی راجع به، فکر کنم دیگه همه ایرانی‌ها راجع به بورس و طلا و دلار یه سنسی از سرمایه‌گذاری حالا توی عام جامعه به وجود اومده، طبیعتاً توی مدیران عامل که دیگه بله. و حالا اونجا به نظرم شاید این تعبیر منه، این بحث سرمایه گذاری دیگه صرفا تو این سرمایه گذاریایی که الان هممون میشناسیم و به نوعی مردم عادی مثل ما که تخصص سرمایه گذاری ندارن درگیرشن نیست. یعنی همین بورس و طلا و نمیدونم بیت کوین و اینا نیست. شاید سرمایه گذاری از اون جنس پیدا کردن کسب و کارهای با پتانسیل، پیدا کردن تیم‌های با پتانسیل، پیدا کردن ایده هایی که میتونه در آینده خیلی تفاوت ایجاد کنه. و واقعا هم خب این هست دیگه، یعنی سرمایه گذاری کردن در کسب و کار در عین اینکه ریسک بالاتری داره ولی پاداش‌های خیلی بزرگتری هم داره. میخوام بگم شاید اونجا تشخیص اینه که کجا من میتونم رو چه کسب و کاری سرمایه گذاری کنم، شاید برای مدیران عامل بیشتر تو این حوزه باشه. خیلی جالب بود، خیلی جالب بود. من کلی یاد گرفتم تو این گفتگو از شما. به پایان این گفتگو داریم میرسیم. شما 4 سال پای صحبت‌های مدیران عامل ایران نشستید، دغدغه‌هاشون رو مستند کردید. حالا امیدوارم این روند سالیان سال ادامه دار باشه و از اون جنس اقدامات بلند مدت باشه که چون واقعا به نظرم ارزش افزوده زیادی ایجاد میکنه. واقعا خدا قوت به شما. میخواستم بپرسم این آخر پادکست آیا چیزی هست که حالا من مطرح نکرده باشم و شما دوست داشته باشید راجع بهش حرف بزنید، یه تجربه شخصی یا توصیه‌ای که فکر میکنید شنونده ها باید بشنون؟ آره 2-3 تا چیز دلم میخواد این آخر گفتگو بگم. یکیش اینه که خب اول گفتگوم با این شروع شد که موضوع ماراتون در مه و من توضیح دادم از کجا اومد و یه تعدادی عنوان بررسی کردیم. یکی از عنوانایی که احتمال بالایی داشت عنوان گزارش امسال بشه این بود که این در آستانه و 3 نقطه. عنوان جالبی، توضیح بیشتر آره. اینطوری بود که انگار دیگه اوضاع خیلی سخت شده و ما در آستانه اتفاقاتی هستیم و بیزینس ها و کسب و کارها در آستانه یه سری تصمیمن و باید تصمیم بگیرن. اونجا میخواستیم روی این موضوع تاکید کنیم که ببین شرایط خیلی سخت شده و دیگه با اون ذهنیتی که تا الان اومدیم احتمالاً نمیتونیم ادامه بدیم. یعنی انگار مثلا محیط کسب و کار ما در ایران احتیاج به گونه دیگر فکر کردن، خلاقیت، بیزینس مدل‌های جدید و اینا داره و ما باید بریم موضوع حالا مثلا میگن باز طراحی سازمان یا
حالا لغت انگلیسی از ترن اراوند کردن، یه جوری دور برگردون بزن، یه جور دیگه ای فکر کنیم. من فکر کنم یکی از چیزایی که هست این اسمشو بذاریم خلاقیت، خارج از چارچوب بودن. به قول یه دوستی میگفتش که تو تا زمانی که تو کوهی خلاصه سنگلاخ بالا پایین راه میری ولی یه جای دیگه میرسی لب پرتگاه، یا باید پرت شی یا باید پرواز کنی، دیگه نمیتونی راه بری اونجا. توی نقطه ای رسیدی که بعد یا بپری و بری پایین دیگه، حالا فرض کن نمیتونی هم بری، یا باید پرواز کنی. به نظرم شاید یه بخشی از محیط کسب و کار ما اینجاست. حالا این پروازه چی میتونه باشه؟ من یه مثال خیلی ایرانی باحالی که دیدم اینه که مثلا فرض کنیم ما ساعدینی‌ها رو یه زمانی به یه مثلا سوهان‌های خوشمزه در قم میشناختیم. الان امروز به یه کافی شاپ های زنجیره‌ای خیلی مدرن، خوشمزه، خوش قیمت، زیبا میشناسیم و مثلا شکلات‌های خاص عجیب غریب. این بیزینس ریستراکچر شده، باز طراحی شده، استراتژیش کلاً متفاوت شده، از یه جایی به یه جای دیگه ای رفته. از اینکه من فقط مثلا سوهان تولید میکنم رفته به اینکه من مثلا میشم یه خرده فروشی که مثلا کافی شاپ زنجیره‌ای میزنم. به نظرم اینجا دلم میخواد که اون حالا مدیر عاملایی که احتمالاً میشنون این موضوع استراتژی، از استراتژی شروع میشه، از فکر کردن خارج از چارچوب شروع میشه، از دیدن دنیا شروع میشه، از دیدن کسب و کارهای دیگه شروع میشه، از خوندن شروع میشه که ما چیکار کنیم یه جور دیگه ای باشیم. و خب خیلی سخته برای اینکه ما عادت داریم. خب من مثلا حالا هم مثالی که زدم سوهان تولید میکنم دیگه، من اینو بلدم، من اینجا منو میشناسم. ولی و خیلی وقتا هم واقعیتش اینه که ما باید اجازه بدیم که آدمای دیگه بیان توی کسب و کار ما و اینو دستشون بگیرن، چون دیگه من هرچی داشتم گذاشتم و رسیده به اینجا که جای خوبی هم هست. برای همین مثل ساعدینیا خب پسرشون اومدن و این تحولات اونجاست. یه جورایی به نسل جدید، حالا چه از خانواده ما هستن چه بچه‌هایی که هستن از دانشگاه اومدن یا کسای دیگه، اجازه بدین که متفاوت فکر کنن و کارهای متفاوتی بکنن و کسب و کارهای ما رو توش تغییرات پایه‌ای ایجاد کنن. یعنی به نظرم این میخواد، یعنی ما این تغییره رو لازم داریم، یعنی باید ورژن بخوره این تو کسب و کار ما. یعنی دلم میخواد دعوت کنم به این موضوع، به بازطراحی سازمان. یکی این بود که دوست داشتم بگم، حالا اسم میکنم شما یه چیزی میخوای بگید. نه یه موضوع دیگه اینه که خب ما از مدیران عامل پرسیدیم انگیزه اصلیتون چیه که تو این شغل موندی. اکثرشون گفتن لذت بردن از خود فرایند کار و علاقه به حل چالش‌های رهبری کردن. 66% اینو گفتن. میگن معلمی شغل انبیاست. حالا اگه حتما که مدیر عاملی جنبه‌های انگیزه‌های بیرونی هم داره قابل توجه، بالاخره درآمد احتمالاً میتونه بیشتر باشه یا دیده شدن بیشتر باشه، ولی از یه جهت دیگه هم میشه گفت مدیر عاملی هم کار انبیاست یه جورایی، به این معنی که یه آدمی میپذیره که مسئولیت پیش بردن یه کاریو که به زندگی خیلی ربط داره، در این حال اون چیزی که انگیزه اصلی من موتور محرک است لذت بردن از این که من مؤثرم، من دارم به درد میخورم، من دارم مسئله حل میکنم، من دارم انگار اون چیزهایی که در وجودم هست و زندگی آدمای دیگه به من یه فرصتی دادن، یه قدرتی گرفتم یه کاری بکنم. من یادمه که اون اوایل که مدیر عامل ایلیا شدم، خب من یه مثلا 2-3 سال قبلش فریلنس و تنهایی کار میکردم. بعد جلسه بچه‌ها نشسته بودیم، میگفتم من حس میکنم تو این کارتونا هست یه آدمی میره توی ربات بزرگی دست و پاشو اینا بزرگ میشه، گفتم حس میکنم اینطوری شده. یعنی مثلا وقتی من اینجا هستم و تیم داریم و هم کار بزرگتری میتونیم بکنیم، از جمله همین گزارش مدیران عامل که واقعا کلی آدم از 4 سال پیش تا الان کمک کردن تا این خروجی در اومده. 2500 تا مدیر عامل عدد که مشارکت کرد. خب یه تیم مثلا 10 نفره‌ای توی چندین ماه، حالا تشکر کنم از کمک و همراهی آقای دکتر علوی که حالا از همون گزارش اول توی نحوه فکر کردن ما خیلی تأثیر گذاشتن. شرکت‌های دیگه‌ای که همکار ما بودن یا مؤسسات دیگه‌ای که کمک کردن توی این دیتا گدرینگ، این همه کمک کننده بوده. حالا حرفم اینه که خب مدیر عامل یه جایی میاد که میبینه انگار یه سری منابع بیشتری اطرافش هست و این
از این جهت خیلی حس خوبیه، ولی در این حال خیلی جای سختی. یعنی تو زحمت بیشتر و دغدغه بیشتری داری، در عین حال لذت بیشتری میبری. و من معمولا فکر می‌کنم زندگی هم همیشه همین جوریه، یعنی نیش و نوش با همه. یعنی تو وقتی مثلا می‌خوای بری کوه لذت قله دماوندو ببری، خب خیلی هم باید زحمت بیشتری بکشی. اینم خواستم راجع به این بگم و به نظرم دم اون کسایی که تو این شرایط مسئولیت قبول میکنن و انگیزه میگیرن از حل مسئله واقعا گرم. و یه چیز دیگه ای هم که موضوع آخری که بهش اشاره کنم این بود که خب پرسیدیم چجوری ریشارژ میشین مدیرعاملان شرایط. آره و اگه درست یادم باشه گزینه یکش خانواده بود، وقت گذروندن در جمع خانوادگی و دوستان و مثلا ورزش و مدیتیشن و عبادت و اینا گزینه‌های بعدی بود. خب اینم خیلی جای توجه کردن داره دیگه. من فکر می‌کنم که این حالا چیزی که ما در ایران به نظرم حتما خوب داریمش، این اون جایی که آدم میتونه توی خانواده اون حس امنیت رو داشته باشه. یعنی اون چیزیه که انگار ما برای اینکه در دنیای بیرونی موفق باشیم لازم داریم به یک سری روابط عمیق کلیدی که بدونیم ساپورتمون میکنن و هستن که بعد بتونم برم بیرون و اون اثرگذاری داشته باشم. یعنی شاید یه از همین گزارش توصیه هم میخوام بکنم توجه کردن به اون دنیای روابط خانوادگیه که اون میتونه یه جایی باشه که امنیتی روانی عاطفی ایجاد کنه برای اینکه تو بتونی بری اون اثرگذاری رو تو این شرط سخت داشته باشی. یه بحثی که الان مطرح هست راجع به موضوعی که شما گفتین که مطرحی که میگن آقا اگه میخوای آدم موفقی باشه، حالا مخصوصا تو لول مدیر عامل، آقا تعادل کار و زندگی چیه؟ بچست تو بعد صدتو برای یه چیزی بذاری که موفق بشی. آره. مثلا که حالا کسی که هم میخواد همه رو نگه داره، هم خانواده رو، هم کار رو، هم زندگی شخصی و هم ورزش و اینا، احتمالاً حالا تو کار اصلیش که حالا مثلا مدیر عامل موفق نخواهد. خواستم نظر شما رو راجع به من اینم قبول دارم. یعنی به نظرم واقعیتش اینه که معمولاً همه چی رو در هر زمانی بخوای در تعادل نگهداری تو هیچ کدومش کار خفنی نکردی. و کسی که مسئولیت یه جایی رو شرکتی رو برمیداره و مسئولانه بخواد اون کارو کنه حتما اونجا بعد از تعادل خارج میشه. منظور من صرفا تعادل به معنی اولیه وقت به میزان کافی و متعادل، مثلا 5 بعد از ظهر بیای خونه دیگه با خانواده باشی نیست. از جنس کیفیت اون رابطه است، از جنس این که اصلا تو از اونجا انرژی میگیری که شاید بری مثلا باز اون طرف بتونی خلق کنی. و بعد یه جمله که هست میگن اون work life balance، یه عبارت دیگه هم کنارش هست work life integration، یعنی یک پارچگی ایجاد کنی. شاید حتی مثلا اینکه اون مأموریتی که داری بابتش کار میکنی و با خانواده انگار شریک باشن در اون مأموریت که تو داری یه کار اثرگذاری میکنی و سهم دارن، نقش دارن، کمک میکنن. خیلی قشنگه. آره. خیلی ممنون. مرسی از شما. لذت بردم از گفتگو با شما. مرسی، منم همینطور. مرسی وقت دادین و ان شاءالله که همینطوری موفق باشین.